بر شما همراهان عزیز آبیکو وقت بخیر. با بررسی پکیج تصفیه رو کار در خدمت شما عزیزان هستیم. ابتدا به بررسی تجهیزات این پکیج بپردازیم که شامل فیلتر تصفیه فایبر، شیر 6 راهه، پمپ استخری 1.5 اسب، مبدل حرارتی، کلورزن خطی اتومات، تابلوی برق و سایر اتصالات میباشد. نحوه عملکرد بدین صورت است که آب از یک سمت وارد مدار شده، توسط فیلتر تصفیه عملیات تصفیه انجام شده، سپس توسط شیر 6 راهه به سمت مبدل حرارتی برای گرم شدن حرکت میکنند، سپس وارد کلورزن خطی شده و عملیات کلورزنی انجام میشود و از سمت دیگر مجدد با آب استخر باز میگردند. قابل توجه این پکیج تصفیه و گرمایش میتوان به قابلیت شخصی سازی آن طبق نیاز مشتری و همچنین نصب فراهم‌اندازی کمتر از 2 ساعت اشاره کرد.